شیدا از آن شدم که نگارم چو ماه نو، ابرو نمود و جلوه گری کرد و رو ببست. یکی از افسانه‌های کهن آن است که دیدن نور ماه موجب شیدایی می شود و این بیت حافظ اشاره به همین افسانه دارد. ماه که طلوع کرد و نورش بر من زده شد، این حالت شیدایی در من به وجود آمد. شب اول ماه نو مانند یک خط باریک ابروست و چشمانی قوی می‌خواهد تا دیده شود و این ماه چشمکی زده و باز ناپدید می‌شود. نکته اینجاست که این جهان ظاهر و باطنی دارد. ظاهر جهان که ما با آن برخورد می‌کنیم دال بر یک باطنی است که آن باطن ما را افسون و شیفته خود می‌کند و باطن این جهان را به زیبارویی تشبیه کرده یکی از آن انسان‌های فوق‌العاده زیبا در پشت پرده ظاهر وجود دارد که با دیدن فقط یک خط ابروی او عشق در ما پدیدار می شود. وقتی این حرکت عاشقانه اتفاق می افتد و آن ماه نو کرشمه‌ای کرده پنهان می شود، تحولی در ما ایجاد می شود که بعد از آن بسیاری مسائل برای ما حل است و چشم و دل ما سیر. بعد از آن دیگر کسی راحت را نمی‌زند و بوی گلعذار را از 100 فرسخی استشمام می‌کنی. اما اگر آن ماه نو اشارت کند ولی در تو تأثیری نگذارد، عرفان به درد تو نمی‌خورد. عرفان مال کسی است که آن ماه نو را دیده و این حالت شیدایی برایش ایجاد شده. عرفان برای همه نیست. این قدم اول برای در مسیر عرفان رفتن است.